سلام و عرض ادب خدمتی تمام دوستا در هر سر جهان که هسته. امروز نومی روزه، امیدوارم که تا بالی روزه شم بسیار در خوشی تیر شده باشه و اما اهدافی که برای روزه، اهداف اجتماعی و اهداف فردی و شخصی، مثلا گشنگی نادارا، گشنگی آدمایی که اقتصادش ضعیفه، یتیمه، بیوه، بیروزگاره، بیکاره، کار پیدا نمیتونه، اونا را احساس کرده باشین و قدمزوی احساس میاره هر کدام شی از وسشون بوده باشه کمکم کرده بیتنین انشاءالله. السلام علیکم بخیر. و همونطور کارهای ناپسندیده را که مگه در روزه خود خواهمختنی مثلا ما که سیگریت میکشیدم در ماه روزه تا افطار دلم سیگریت نمیخواست دیگه، بالکل دوستام گفتن سوار تنگ نه، سیگریت تنگ نه. خو ایترسته که معتاد شدی، نشهی شدی، عادی شدی، خو خامخا تنگ نه. لیکن اینمی اون تر اراده هم میده که انسان اما عادتهای بد خوره ٹھک بیدی دمزیمه و ایلاویزو الارزال علیما از نگاه طب بسیار مفصل نوشته کرده که روزه در بدن انسان چقدر فایده داره. ایشی همون فایده فردی و شخصیه دیگه که گوشنه میشه انسان میکروبا و جراثیما را خود بدن انسان مخوره، حتی میکروبی کینسر را مخوره خلاص نه. گوشنگی یک بلوک فایده ها هم داره. علاوه از او ما کراچی رفته بودم. کراچی یک دنیای مختلفه، یک شهر بسیار کلانه، یک آبادی و نفوسی بسیار زیاد داره. زندگیشی زندگی کویتا فرقه، بسیار شهر بابرکته. پورا پاکستان از کراچی نان مخوره و هر کس که در دیگه جای در کاروبار کامیاب ناکام میشه در کراچی مایه بسیار در قراری روزگار پیدا نه. اوغو بسیار قدره، مردم سرایکی بسیار زیاده. امی رقم سندی، امی رقم خوب مردم اردو زبان، مردمی که ما مهاجر هندوستانی هم که اونا جایش منجه. یک قصه موتیویشن بریشم از یک بچه اصلا که ابرار نام داره، از او آوردم. ابرار یک بچه است که بین 11 برار و 5 خوار، من 11 بسیار کم ایتر خانوار است که ماشاءالله از یک مادر از یک پدر 16 دانه خوار برار باشه. ای از یزگگی خو بسیار زحمت کش بوده. ای سر سیکل یزدان خان اسکول میمده میخوانده، باز معرفته در شادی علا کار میکده. از 1 بجه شاو پس سر سیکل خانه معرفته در دکان خدا بیامرزه رضا حسینی که یک از کامیاب ترین کاروباری های از در شهر کویتا بود. در دکان ازو هم کار میکرد. خلاصه ای بچه زحمت بسیار کشیده. ای بچه یک بچه زحمت کش همیشتی که مو ریزه بودی در عمره از مو همون چیزی که نفرا بود تمام همی قد زحمت کش بود. همی تر شاید ازی که وزی قدم خوب تر بود، زیاد بکشید زحمت، یا قدر امزی بود یا دقل، یا شاید ازی که در کم ذره کمتر بود. خلاصه گاه زمان مردم بسیار زحمت میکشید. ما بارها گفتم که قریب تمام پاکستان سرکایشی سنگش از را میده کرده و هم دو نشانیایشی تا بالی هم ماشین دوم که در سرگوده ازرگو تکری آمنده. یک روز خدا توفیق داد مور و منارم سیلم بریشم یک حوال از اونا را هم میدم. مو مردم دی پسان یا گای برا پیدا کده قوما، یا گای برا دی پسان پیدا کده و عیب چیزه که مو دا پیسی دیگرو خراب شده.
کسای کې د آسټرالیا زندگی منه، کسای کې د یورپ زندگی منه، خصوصا کسای کې د آسټرالیا زندگی منه. سوسایټي از مو، جامعه از مو، معاشره از مو زیاد د پیسې زنا خراب شده. سنزنا کی توغ منه بس خواو منگرن از آسټرالیا. سنزنا کی توغ منه بس سست میشه. امنا که برای بچه خو پیسه رهی نه اونا اینجا موترسیکل میچلانه تمام روز ترس کده ایسو وسو مریض مردم آزاری میشه. بزی برای ازمو برای جوانه ازمو بجای ازی که باعث شرمندگیش نه الگو تیار شده. مو بسیار زحمتکش مردمی، ما بارها قنجقشم نقل کردم. البته دی پسان امی پیسه اروپا یا پیسه آسټرالیا ذهنی تمام بچار خراب کرده. اونایی که از آسټرالیا آمد اونجا مانا مگم که نا چی کار آمو کرده. اینی جی که می آمده 3 پیس سوٹ مپشید، نیکٹائی میزد، گاڑی رو کرایه مکد، بس کٹا کٹا خرجا مکد، پٹکا مکد، خود دیگار نشو میدد، بس دیگار دان چاو مکد. مو یک از دوستای مو همی جمع دادک گفت یک دانه دم یک آدم را دا پولی سید گرنیٹ کمزورا کی موری طرف خارتارا مجھے استاد کدد گفت دو بچه تو خود آسټرالیا نتر بودی اینجی چی رقمه که تو 3 پیس سوٹ پوشیده و یک قسکلو خرج منی و یک قسکلو مشهور کده خود دا ہوٹل بچارم ابری 20 نفر رنان میدی، گاڑی هم کرایه کده. خلاصہ زیاد اینا شوبازی کد و بچائی کوئٹہ بچائی وطن اکثر مو تمام مرنا مگم اکثر زیاد مو تم شوبازی ازیا خطا خوردی، سست شدی، خراب شدی، تعلیم ریلا کدی. یہ گبی ایشا مقدر کی ٹارگٹ کلنگ یا کچھ سارے ہدف مند ہم سر مو زیاد تاثیر کت کلانای مو بلدی مو هیچ کار نکد. آدمای سیاسی مو چی دنا مذہب د پارلیمنٹ رافت د حکومت رافت چی دنا قوم بخشی خودون خو پیسہ جمع کد بلدیست خو بلی سر ازی قوم نیشتی قوم را حوصله نداد برای ازنا کار پیدا نکد. اینا را اتا موتیویت نکد، حتی اینا را تشویق هم نکد که اینا خودون چی بوره بری کار مار بندوبست کنه. بازار دکانه اکثر شزمو بود و مو بسیار مشهور بود که مو همیشه سامان خوب سودا منی او دکانه بلی خودی دکانه ما پیش شد دیگه. ما همی میزان چوک همی پیش سیتی تانه همی دکانه که فیرینگ شد همی نارزاری کدم که با این FIR درج کن دکانه خیلی نکن. همینا تمام فرار کده رافت از پاکستان. کاروبار خورای لکت بسیار کلو دکانه رو مو د بازاری لکدیم. ای دکانه از مورا، ای جایداده از مورا دیگرو خرید دیگرو کاروبار نه مو محدود شده رفتی. مو نو دکانه بسیار لوکس آمادی جای را بسیار کلو از یک دیگه خربازی که دمین منطقه دکان که ده 40,000 میارزی دور ده 1.5 لک خریدی پیسه اسکیز که را بازی ده اوردی و دکانم تاوان شد پیسه را خوردی وش موسن شو بازی سنزنک بازی سنزی چیزا شد زیاد تاوان کردی. بزمین منطقه خسن خوب این مریاباد هم تر شد 1000 ټون خو مردمه بلدی شو بازی از بار از خارج پیسه میخواست برادرای خو مجبور مکد که پیسه ری کوم اینج دکان واسنم باز قدز دکان شو بازی و زنک بازی مکد. شش خرید 5 فروش جور شده بود. کاروبار تمام د شو بازی و دمزی کارای چپ زد تباه کد. دکانه رو توقین که دکانه مریاباد دکانه بروری یک چیز که در بازار اگر د 100 روپیه گیر مایه د مریاباد 200 روپیه د 1000 ټون 200 روپیه ای گران فروشی هم دلی مردم را میده کده. مردم بازم مورا از بروالان که د 1000 ټون هر چیز که دل تو بخواه هر سامان دل تو بخواه پیدا میشه. لیکن
از بس کی گیرانه. یعنی ما قد شما قصه کردم نه، دوست شناخته خوب آدم بظاهر معتبر. استیبلایزر ما بر یک بیوه خاتو خریدم که خوراکای اولاتای خمینه فریج میله مردم که برش نان میاره و اونجا نگاه منه استیبلایزرش در خورده بود، ما برش رفتم از یک شناخته بسیار خوب. گفتم بیا تو قدم زیده کمک شریک شو. با وجود از اینکه او مرا بازی داد که ما شریک شدم، استیبلایزر بلیم در 16,500 سودا کرد. وقتی ما همو خونده خانه هم سیاسر مرا گفت کاکا تو رو بازی داده، یک قز گران نیه. یه وقتی ما رفتم سجگان بازار پسند کردم را 12,000 بود. دویم کاروبار پراپرتی زد تمام ازر وشو گوشی سنگ کمایی ناجایز کرد. دی کاروبار پراپرتی او تر آدم آمد شامل شد که در افغانستان کس پیش از اینا علاف پرته نمیکرد. اینا جوی دو خر را تقسیم نمیتونست. اینا آمد اینجا پراپرتی اولیار خرید. او تر آدم آیا که 3 نفر 4 نفر در یک پراپرتی کار میکرد، یا دوست بود رشتہ دار بود یا یک طایفه بود، آمد میتین کرده یک دیگه خور قسم داد که اولی خریدن تاکه یکی بردو سودا نکردن. مشکل نزدیکی بردو کم سودا نکرد. خب ما شما میشناسی نمایش گرفتوش خوب نیه. او تر آدم هست که یک اولی در 1 کروڑ روپیه خرید، آخرش همو اولی را منتی کردم 1 کروڑ در 4.5 کروڑ سودا کرد. امی اولیا که همه قصد گران بود. اینی گبا مقصد چیه که مو پیسه خالی پیسه را گرفتی ده 1000 ټون مریابات چرخ دادی بله یک دیگه فایده خوردی. مو از برو پیسه ورده نتنستی. او پیسه که کماییم کرد او بچه ده خواری زامت کمایی نه از خارج رینه اور مو تمام دادانی بیگانه میدی. یک سکاروتی والا 10,000 ټون کار ریلا کد اون کروڑپتی شده رفت. کاری سکاروتی ریلا کد بس فهمید که والله مردم چیزا بایرم بلیز نه فایده. مو شما هم چمکورکی د سیالداری اون مو آدم را کروڑپتی کردیم. اینا لی هم پیسه مو یو کارخانه جوړ نه کردی د 1000 ټون. ما بارها سفارش کردم، بارها خواهش کردم، بارها از دوستا گزارش کردم که باین یو کار د 1000 ټون جوړ کین، د مریابات جوړ کین که یک از یک چند نفر فایده بال بیتنه، از یک چند نفر دیگه هم نان پیدا بیتنه. لیکن مو چکار نکیم یا گولی رو ما بلیز تو سودانم تو بلیزو سودانی و بلیزو سودانه که برای الله پیسه قیمت چی بال مورا واپس آخر شي د 1 کروڑ والا ولید د 3 کروڑ 4 کروڑ واپس د پیش از ما میخرم. مو بلک دیگه فایده مخری. اما نقل یک دفعه گفتم که ولایت ادوکیت صاحب کدا بود نه که بلک دیگه فایده خورد. آخر شي مال د یک دیگه سودا کرد، آخر شي پیسه هم ختم شد، مالم نمن خورد رفت تمام شي نه. اینا لی مو شما د تجارت توجه نکردی بعد از تارگت کلین. البانیا خمور تیار کردی دیگه. حالا ما امروز نقل ویتنام را قنجقشم کردم که ویتنام چی حال بود. ژاپن را امریکا اتم بم بلش پرتاو کرد، هیروشیما و ناگاساکی را چی حال بود. لیکن ژاپن امروز در دنیا اگر درجه 1 نیه دلین درجه 1 خواسته نه. مو شما ایرا هم نمفهمی که زیربنا چیز خیله او یک باعث بسیار مشکله. بلیزو فلسفرا بحث کرده که زیربنا اقتصاده، لیکن اگر موضوع بحث یک طرف هم شنی عامیانه نظرم بلی اقتصاد بندازی بلی پیسه زندگی انسان بلی پیسه میچرخه درو. اگر چی پیسه فقط جای خود گرفته پیسه مثلا برای تیبل میخره، اولی میخره، موتر میخره، برار خریدن نمیتونه، خوار خریدن نمیتونه، عزت خریدن نمیتونه، ابرو خریدن نمیتونه. امروز مردم ها هست دیدین عربا روپیه خورد و برد کرده، عربا روپیه جمع کرده، لیکن چی حیثیت داره خودون چون منگرنی دیگه. 9 دانه ام پی ای امروز سمت گرگیچ در 2 سال 204 عرب روپیه رو مگه خورد کرده. امی رقم یعنی زرق مندو خیل چه ما متر کده عربا روپیه رو خورد کده خورده. خو غیر از یک بلوک آدم های دیگه است
پیسہ درا لیکن عزت ندرا مینے مردم آبرو ندرا احترام ندرا مو شمو امی چیز را باید بفهمی که اول خو یک طبقه هست ما نامش نمیگرم که اونا از هر چیز که در زیاد پیسه را ترجیح میده اونا اوشیتن پیسه واسطه هم که در زیاد پیسه هم منادره و مو شما هم دیده که اونا دیگه دقمی ایت چیز هم نیه لیکن مو شما ایرا هم باید بفهمی که مثلا چیم جای بینی رو نمیگره بینی جای زیبو رو نمیگره زیبو جای گوشت رو نمیگره گوشت جای دل رو نمیگره دل جای دیست رو نمیگره دیست جای پای رو نمیگره هر چیز جای خود داره پیسه و خسر ارزش نداره که انسان آبروی خو بل دیجی بیده خو بعضی کسا ده خو اونا دیگه دمزو پیسه خوش دیگه آبرو نداره عزت نداره احترام نداره لیکن بعض هم پیسه در زندگی بسیار زیاد ارزش داره پیسه امروز اگر شما خبر شنید چون که ما در قدی مردم اگر شما خبر شنید که یک عده مردم نانشاو خو نداره بلدی امزنا پیسه بسیار قدر چیزه نه ما پست کنده گفته نمیتونم به خدا قسم گیریم هم ده یک اول هم ده بلدی ما که یکو کس نانشاو خو نداره یکو سیاسر بیوایه دیگه ساسر گفته که بیا بوری اردی با از دا جایز طریقه پیسه کمایی که باید پیسه قدر ارزش داره اگرچه هر چیز پیسه نیه لیکن بے پیسه زندگی نمیشه و مو شما نه اجتماعی طور پر دغم اقتصادی نه فردی طور پر دغم اقتصادی دغم ازی کارایج نیه مو شما مثلا ما شما از اولم قصه کدوم که در ایران وقتی که کاروباری کشترگاه بود کاروبار خو نبود مزدوری کشترگاه بود ما هزارگاه ما رفتی از یک کشترگاه در دیگه کشترگاه بولی میدادی و اگر 3 کامیون را مثال شما گم 3 کامیون را 3 کامیون مرغ اگر در 1 میلیون علال مکد پوست مکد خیلی خدا تاول مکد ما رفتی ما گفتیم ما در 8 لک منم در 0.5 میلیون منم اینمی بچه ابرار در کراچی کار منا شما تصور کنار یک بچه 20-25 ساله بچه تنهای خود در کراچی یک دانه کمپنی میچلانه کوریر سرویس دمنی ازو مردمایی که نسل چی کاروباریه دمنی ازو رفته کاروبار نه او مو از اینجی از بروری پای زور کشمونی گای فایه د جان چلی ونی گای کسٹم والار د جان چلی ونی وقوما امو د کراچی د روزیز تو کار نداره یار هم کټپیس گلیر دیدن هزارها دکان د منه کټپیس گلیر امی تر طلا مارکیٹ دبئی بورن خالی دو هر پورا مارکیٹ خالی دو هر دکان چی دکان طلا ہے نا طلا سرخ طلا سفید طلا زرد هر رقم شه اونا کدی دیخ سال دارین مو از این جانب د کراچی اینمی بچه تو خو ماشاءالله کوریر سرویس چی امروز د ټاپه د کراچی وری جای تمام کارار تنای خو چې د دیس گرفته ټیکټ ډرایور دره دیگه سپورټر دره یک بلو کارا دره کولی دره چوکیدار دره چپراسی دره کمپیوٹر آپریٹر دره هر چیز دره لیکن تمام کارار د دیس خود خو گرفته و خود چی تنای خو که بابیش هم چی رسخانه بور کده تنای خو همی کار سنبال کده درو شکر روزگار خود چلندریه و یک بلوک آدمای دیگرم قنجقه خود رو نانده دریه مو شمو از مسئله کاروبار از مسئله پیسه کمایی کدوم مثلا ما خود شما نکنم خود ما سرور خدا نگاه کنه اولاتایش ماشاءالله علیه نیم درجن خالد خانی خود ڈاکٹر داره نه ڈاکٹر انجینیر پڑھا لکھا محمد علی بچه ملایدر یک دوست مومی جماعه دواک عبدالله نورزی مو دا 4 انا ساجق سودام کرد ما دا دبی رفتم دا دکانای مردم کار کردم پیش مردم مزدوری کردم ما ٹینکی پیٹرول داشتم پیٹرول ایرانی سمگلنگ کدای نستربت منی ٹینکی خو پیٹرول می اردم درا قد کسٹم والا بیزدنم قد لیویز والا جنگ دا چی جنجالا از بین کوا می اردم خو ای کارا خو کاری سمگلنگ خوب کار نیه خو ما خالی نقل شونم نه برنج دا ایران
قانونی سودا کردیم از اون چیز کردیم بردیم قدم والا دا پیسای دیگه دیگه دا پیسای خود کنه اکثر مردم دا پیسای دیگه کار نه اکثر مردم دا پیسای دیگه کار نه مندلی بچه ملایدر دا پیسې غنو کارم کد او غنو بس که ایماندار بود ممدلی ترقی کد ممدلی وری ایماندار تاجر بسیار کم پیدا میشه مو شما خونم روزم دا استرالیا یک ازرا ویدیو جور کرده بود که ما رفتم یک کار کار پیشکش کردم فرض کنم ما خود زیاد مرتا پیشنا ویدیو مدهیت شما باشه که مثلا ما دا $4,500 رو گفتم ما جورنم او گفت فلانی هم دا این دا 2,000 جورنم از برای خدا همی کارا را خود نکن نه کار یک دیگه خور خراب نکن بور تو دیگه کار پیدا کرده دنیای قسکتا دنیای قس دی تو بری کار پیدا نمیتونی ما کار از مر بیرونی یا ما بایم کار استور بیرون کنم ما خود زیاد شما که دوستار گفتم تشویق کنم باین یار کم کار پیداواری کن پروداکتیو کارا کن کارای تولیدی کنن رفتم خدا خوب از مو خولتا رزا بود دیگه خود از نرفتی ماشین و صرف آوردی اینجا دوستا که زبال صرف جورم کرد وا برادر خوش پریدت که چرا ایتر کارن و به وقتو برشین از منطقه برشین امیر خالی تمام کمایی خود 1000 تن بلی مردم 1000 تن بلی مردم مریابات امیر فکر نکن پیسه خود برو یار برین برشین از برو پیسه کمایی کرده درون بیرین دو بازار دوباره برین تاشین دکان بگیرین برین کاروبار کن د کاروبار اعتبار خو جوړ کین ایمانداری کین د 1000 تن خون چیز کاروبار کړي الما نامش نمیګرم اما ادمه همیشه خدمت همکاری میکرد غریبار کمک میکرد ویلچر د کار میشد مورد خود چی خردا و میمت تاول میکرد یا مر میگفت بور بخر بیا از ما پیسه بگر برای مریضا کمک میشد حالی خبر میشی بخی دیل دم ایدم شه 30 کروڑ 20 کروڑ از مردم پیسه جمع کرد تو تا رفت تمام شی زد کاروباری امو کاروبار کی بلیک دیخ بودم ورم خد کن چنده نه مو شما یک کٹای بز مو اینمیا کی مو یک کار کرد دیگه ما اون ذکر مو مثال لاله رضی ما گفت کی بیا مساوالات کی مار گفت کی پلیس گفت کی تو شور نخرس خانه برنا شو تو کشتم شی لاله رضی ما گفت کی تو ایگورنگا خود قزاقستان برسنو بس بیا ماس قزاقستان تو را استرالیا کوی نو میا یا ایگور رقم منم امونج د خود تو بری کاروبار کو ما کم زره معلومات کردم د باری ازرگون قزاقستان اونجی خبر شدم کی ازری کی مثلا از خارج مور اونجی میمان شه ما مثلا مور میمان بچه کاکای خموشم یا میمانی یگو دوستی رزگگی خموشم چند روز توغنم که اوه ماشاءالله ای کارخانه که چپ تره انجگه شمور مای مو مگه یار یادم مسافر آمده دیگه تمام روز ما پیش از دی ششته نمیتونم بیل کی دو خانه دیق میشه یر قنجقه خمو برم کارخانه روبی ټماټر نیه روبی گرجا روبی بنجان کیچپ مگی مو د پاکستان از او کارخانه داره برادر 4 روز بعد توغنه کی مرتکه غیب دیگه کارخانه واس کده از ما کدار زنتر سودانه دیگه از ما خوب بایی دیگه کار در قزاقستان کبه مورد سیگریت اونجی مردم او طرف سیگریت کلو میکشه مورد سیگریت میره سیگریت از دیگه خود ارزان تر سودانه کوم خلا امیر رقم یک دیگه خوره خو پای پچلک ندین نه اډینګ ندین یک دیگه خوره کار کین پیسہ پیدا کین عالمی بچه ابرار کی ما هم د کراچی کوریر سرویس پیدا شروع کده شما برین توخین به خدا دفتر شی توخین زندگی شی توخین کاروبار شی توخین مصروفیت شی توخین بیخی شما خوش میشین خود دیگه هم همیتر کار میتونه بخشرد کی همت چی همتی ابرار علی باشه نه مو شما از تمام کده خطرناک چیز برای سوسایتی از مو برای جامعه از مو برای معاشره از مو امیه که مو طرفی کمایی درو توجه نمیدی طرف کاروبار درو توجه نمیدی در هر جای کوشش منی پای یک دیگه خوردی در هر جای کوشش منی کاروبار یک دیگه خور خراب کنی عالمی د جان ابرار چه قص وہ بیچاره د اونج کاروبار نه گیر د گوشش پولیس میگره یک دفعه چاپه دنیا عالم ایران خدا خبرینجی دهشتگردم در چیه که ما تلاشین سگای خمیره هر سامان رو بوی نار کن چی مونه که از اینجا شکایت میشه که قد سامانای فلانی چیز تیرنه اون قد سامانای فلانی چیز تیرنه واز برای خدا
ای یک پالویشه نه ای بخیلی یک پالویشه ای دیگه پالویشی بسیار زیاد خطرناک ہے کہ مو اصلا کاروبار رہ لکده اصلا مو امی چور دیم زیر نمیزنی که پیسا چرا کمایی کنی امی چور دیم زیر نمیزنی با خدا قسم قوما امو گبرما خد شما راست گفتم امو سیاسر دیگه سیاسر هم دا گفته نان خو پیزم پیدا نمیشه بیا خد از ما برو بازار ما خو تمام روز مورم اون شاو یک تن پیسا خنجگی خمیرم نه کاروبار کن مردم رم کوشش کن یک چا دا 5-20 نفر رم دا پالیو خنان بدین علی هم ریزه ریزه یونتا سرگو درا دا زار توم درا دا مری آباد درا خوب بچایا کارمونا خنجگیشی مردم یک چند خانی دیگه هم کارمونا علی می کنتین اینی کنتین دا دیم امزی جگ بلو خانوار نان خو پیدا نه علی هر کدام وقتی که ابرار میتونه یعنی ابرار یک بچه ہے که ما امروز برای خاطر ازی که هم خود چر تشویق کنم هم شما رو بگم که یار اگر ابرار میتونه بابیش ورس خانه بر کده 1 روپیه نداشته 1 روپیه نداشته ابرار 2 روپیه 2 پیسا ول دکان ابرار گرفته ده بروری ده قرض اونجی تاوان کده بس زده واپس دکان سر پای شسته کده پیسه ابرار خورده ده بس اینا ده کراچی وری جای خدی گرگا ما یک دفعه در دبی رفتم یعنی گاب خوبیل مکمل کنم در قد گرگا ابرار یک بچه حضرت درو خوب پیسا کمایم خوب روز حلال در جایز طریقه نه ما در دبی بودم یک پلیس ایرانی ما در ما چنگاو شد اول عربی گفت ما عربی و خاصیت نداشتم بس اردو گفت ما اردو یاد داشتم انگلیش گفتم یک نیم چرت انگلیش یاد داشتم بس بلوچی گفتم خچی فارسی گفتم خچی اون خانه خراب بود پشتو گفتم خچی قرار بر بندی کرد بود توی قص کلوزی بود چر یاد داره ما یک پټکا کدم غټ زدم از بخواست 4 لفظ ژاپنی یاد داشتم گفت دیگه کدام زیبا یاد داره ما کدوم ژاپنی هم یاد دارم گفت سلام چیز مگه جور بخیری چیز مگه امینار یاد داشتم ما را برد زندان که برد اونجی یک 2 نفر قزاق بود خیر و قصه خو دیگه طرفویش نمونم اول اونا د جان چنگا شد که تو قزاق یک دانه بلوچ د پالی ما بود بلوچ هندو بود بوکتی بود گفت ما هندویم از هندوستانم او مرا گفت ما تو چیکار کردی گفت ما کسته چیک جعلی دادم در زود کیس گرفتارم ما دیگه چری تر کار می دبی لی جایم دیگه کار کنه پیسه کمای کو گفت بابا تو خبر نداری گفت حرامی ملک خود اگر آدم که در کشور خود حرامیه نه گفت تو در اینجا نمیچله در دبی اینترنشنل حرامی میچله او که لوچگی اینترنشنل باشه لوچگی کشور نمیچله لوچگی اینترنشنل میچله اینال کراچی و ترجایه از دیست ازو پیسه داره از دیستی وقت کلو مواقع کار از دیستی وقت کلو دفتر از دیستی وقت کلو کاروباری آدم یک بچه از مورد رو اون جنان خو پیدا نه از دیگه قوما را گبگی به خدا یک قص کلو مثال نه حال تازه یک ویدیو تو خدم یک دونه بچه او 25 ساله 20 کروڑ روپے د اسلام آباد ټیکا گرفته در او کار نه باید اگر دیگه قوما سیالداری نه خودنزی ساکارا سیالداری کنه د خاندو سیالداری کنه د کاروبار سیالداری کنه ما یک پالو رو مگم درو اینالی مو که قص کلو خو بلیزی گورس دیگه هم کم بگم امی سہولتات خانده تمام بیکاری خاندوش هم درد نمخوره خاطر چی درد نمخوره که مو دیگرو که خاندن نی هم دیگرون مو که ما مثلا دیگرون مو که خاندن نی امونا که پیسه در امونا پیسه خود قلف کده اشته دبلی اولیز ده اولی هم که حال دخاق خورده چی قصد ما مر شکایت کده که اولی ما اینه قصد بود امور تو سودا کو خو ما قدر شوقم ندارم خو کوشش نم گراگم پیدا نمیشه خو د نیم قیمتم درو گراگ پیدا نمیشه مو پیسه خودو تر جای یعنی دبلی غیر پیداواری کار بلی کارای غیر تولیدی خاصل پراپرتی کاروبارش نیه یار ام پراپرتی خونه تمام دنیا میں یہ کاروبار نہیں ہے جائیداد والا کی دکان د اولی رضا 1 کروڑ بخر بس قسم کو من کل خطا کی 2 کروڑ نش دیر سودا نکو اهمیت را دما خیانت کده ما از افغانستان که آمدم در 1990 از امروز کده 36 سال پیش از زندان ملایو که آزاد شدم آمدم 2 کیسه پراپرتی بود پیش بخیش رفتم زاری کردم گفتم برین تیلو برین از منبر پنجابی تا اولی بخرین جایداد بخرین کاروبار را تیلو برین پیسه را از برو کمایی کده اینجا بایرین یعنی مینا نکت یعنی امروز اولی در مریاباد اون دیروز 14 فوت اولی در اشتیار شمده 2 کروڑ دالر
ناقص برای خدا نه. اولی رضا دین یک بلدیگه گران کردین تمام چیز اینا لی ازرا خود چی مو خودون مولی خریدار نمیتونید ہمارے آباد کاروبار هم نداره د بازار هم دکانار سودا کده حمد هم نداره بس وقت کاروباری بلد هم نیسته از بس که نکده بلد نی نه. ما امروز فقط یک خو میخواستم که ابرار را تشویق کنم برای شما بگم که ابرار یک بچه بروری بچه 1000 تن در کراچی وری جای کوریر سرویس جوړ کده اونون جی درو پیسہ کمائی ہونا یک بلوک خانوار دیگر هم دپالیو خنان ملیا و مہربانی کن طرفی کاروبار طرفی تو روزگار طرفی پیسہ کمائی کرو اس طریق حلال کے ہمیشہ اس طریق حلال کمائی مقدہ اونو طرف توجہ بدین دو چار آدم کی دا پارلیمنٹ رفتہ فنڈار خوردہ علی ٹھشن منا ویگو خریدا یا مثلا شو بازی منا ای مارکیٹ میں خرسودانہ او دکان میں خرسودانہ یولر میں خرسودانہ دوریز نہ نکن او قوما دوریز نہ نکن کوشش کن کہ پیسہ خود خور مضبوط کن کاروبار بگرین اتر کاروبار کرن کی کاروبار سم حلال باشا کاروبار سم ذریعے خوب باشا بلدے پیسہ کمائی کرو. یک جہان تشکر سلامت بشن خدا مولا کنے کی گواہی مور درشن بد نہ لگی دا بشا بعض دا آخر ابرار رامدین جی یک سلوٹ ہونے میں ابرار جان خدا تر نگاہ کنا سلامت بشی دا پالیو تی یک بلو خاندان درونان مخرا.